برادر و خواهر عزیز، غمگین مشو وقتی در فقر و ناداری به سر میبری. غمگین مشو وقتی مصیبت و سختی بر سرت آمد. غمگین مشو وقتی به بیماری مبتلا شدی و یا نزدیکانت را از دست دادی و یا دیگر مصیبت های بر سرت آمد. زیرا خدا و آفریدگار تو با تمام شفقت و مهربانی به تو میگوید: استعیذ بالله عسى ان تکرهوا شیئا و هو خیر لکم. یعنی شاید آن چیزی که برای شما ناخوش و ناگوار است برای شما خیر و نیکی باشد. و در دوام آیت می فرماید: استعیذ بالله والله یعلم و انتم لا تعلمون. یعنی و حقیقت این را خدا می داند، شما نمی دانید. پس هرگز غمگین مشو، چون که در هر مصیبتی که بر سرت می آید البته در آن خیر نهفته است که آن را تنها خداوند می داند.